درود بر شما همراهان عزیز و گرامی کانال زندگی ایدئال. آیا نوشابه های انرژیزا اعتیادآور هستند؟ نوشابه های انرژیزا امروزه در میان ورزشکاران به دلیل افزایش نیرو و بهبود عملکرد ورزشی طرفداران زیادی را به خود جذب کرده است. در یک تعریف ساده می توان گفت نوشابه انرژیزا نوشیدنی است که موجب افزایش انرژی در بدن مصرف کننده می شود. ریشه تولید نوشابه های انرژیزا به بریتانیا و اوایل قرن بیستم باز می گردد. در کشور ژاپن قدمت این نوشابه ها به سال 1960 برمی گردد. در ابتدا این قبیل نوشابه ها در بطری های دارو به فروش می رسید. کارگران ژاپنی که مجبور بودند شبها کار کنند از آن استفاده می کردند. در انگلستان در سال 1929 این نوشابه ها به عنوان یک داروی بیمارستانی برای احیای بیماران به کار می رفت. به صورت رسمی در سال 1994 اولین نوشابه انرژیزا وارد بازارهای اروپایی شد. این محصولات طرفداران زیادی پیدا کردند به نحوی که در سال 2001 فروش نوشابه های انرژیزا در آمریکا به 8 میلیون در سال رسید. در سالهای اخیر فروش این نوشابه ها به شکل چشمگیری افزایش پیدا کرده است. محتویات این نوشابه ها از برندی به برند دیگر متفاوت است، اما بسیاری از آنها حاوی مواد به طور بالقوه مضر مانند کافئین، تائورین، قندها، شیرین کننده ها و مکمل های گیاهی هستند. برخی از ترکیبات موجود در نوشابه های انرژیزا خطرات بالقوه ای را برای سلامتی به همراه دارند. این نوشیدنی ها به طور معمول فایده کمی برای سلامتی داشته یا اصلا فایده ای ندارند و حتی می توانند باعث تداخل دارویی هم بشوند. ماده اصلی سایکو اکتیو در نوشابه های انرژیزا کافئین است که به طور معمول از 3 تا 5 برابر مقدار موجود در کوله است. کافئین یک محرک سیستم عصبی مرکزی است که با مسدود کردن سیستم پیام نورونی که به مغز شما پیام خستگی می‌دهد، احساس هوشیاری را بالا می‌برد. به علاوه کافئین در برخی از افراد می‌تواند استراب، حالت تهوع و سایر عوارض جانبی ناخوشایند را ایجاد کند. عوارض جانبی نوشابه های انرژیزا. نکته اصلی این است که بر طبق تحقیقات بیشتر عوارض این نوشابه ها مربوط به کافئین و مشتقات آن است، چرا که مقدار زیادی از این موارد در نوشابه ها وجود دارند. اما بر طبق تحقیقات سازمان بهداشت جهانی ترکیب این نوشابه ها با مواد الکلی خطرات بسیار زیادی را ممکن است در پی داشته باشد. این نوشابه ها برای افرادی که دیابت نوع 2 دارند هم ممکن است سبب مشکلاتی شود. مشکلات دندانی همچون پوسیدگی به خاطر شکر موجود در این نوشابه ها نیز از دیگر عوارض آن است. سکته قلبی و مغزی در افرادی که مبتلا به سر یا بیماری های مغزی یا قلبی می باشند از عوارض گزارش شده جانبی نوشابه های انرژیزا است. در بسیاری از کشورها مصرف این گونه نوشابه ها ممنوع است یا با علائم هشدار دهنده به فروش می رسند. عربستان سعودی هر نوع تبلیغ نوشیدنی های انرژیزا را قدغن و فروش آنها را در مرکز عمومی، دولتی، آموزشی، بهداشتی و ورزشی ممنوع کرده است. همچنین فروش نوشابه های انرژیزای الکلی در آمریکا ممنوع است، زیرا افزودن کافئین به نوشابه های الکلی خطرناک است و قضاوت فرد را دچار مشکل می کند. فرانسه پس از مرگ راسکانی، قهرمان 18 ساله والیبال، بر اثر استفاده از 4 قوطی ردبول، استفاده از ردبول را ممنوع اعلام کرده است. کمیته علمی فرانسه گفته است که نوشابه ردبول مقدار بیش از حد طبیعی کافئین دارد. انگلیس نیز برای زنان باردار توصیه هایی در مورد استفاده از این قبیل مواد صادر کرده است. دانمارک نیز این نوع خاص را ممنوع کرده است. به طور کلی عوارض جانبی را می توان این گونه دسته‌بندی کرد: اعتیاد، بیخوابی و چاقی، اسهال، دردهای معده، افزایش گازهای تولید شده در دستگاه گوارش.
عوارض جانبی نیز به عوارضی گفته می شود که ممکن است پس از استفاده از هر گونه موادی رخ دهد. ممکن است چندین اثر با هم رخ دهند و ممکن است اصلا عوارض جانبی رخ ندهد. نوشابه های انرژیزا در نهایت خطرات زیادی برای بدن شما به ارمغان می آورند. از جمله مسمومیت با کافئین. علائم ترک اعتیاد به کافئین از جمله سردرد. اووردوز کردن کافئین که می تواند تهدید کننده زندگی باشد. مشکلات قلبی و عروقی. فشار خون بالا. چاقی. اختلالات خواب. کمبود کلسیم. مشکلات دندان. افزایش قند خون بعد از غذا خصوصا در مورد افراد مبتلا به دیابت. اختلالات الکترولیت خصوصا در مورد افراد مبتلا به اختلالات خوردن. اما تداخلات دارویی احتمالی در مصرف نوشابه‌های انرژیزا. خطر تداخل دارویی هنگام ترکیب نوشابه‌های انرژیزا با داروهای زیر وجود دارد. داروهای اختلال کم توجهی و بیش فعالی مثل ADHD، داروهای ضد افسردگی از جمله MAOI و SSRI، همچنین مسکن‌های بدون نسخه که می‌توانند حاوی کافئین باشند. شرکت ردبول که اگر بزرگترین شرکت تولید کننده این قبیل نوشابه ها نباشد یکی از چند شرکت برتر در این زمینه است، در مورد اثرات نوشابه های انرژیزا اینگونه توضیح داده است: تحریک افزایش متابولیسم، افزایش نشاط و به صورت عام سرحالی، افزایش تمرکز و سرعت واکنش درون سلولی و برون سلولی، بهبود و افزایش عمل کرد. البته این مزایا در مقابل عوارض این نوشیدنی ها و تأثیرات منفی آنها بر بدن انسان در صورت استفاده مداوم خیلی منطقی به نظر نمی رسد. یادتان باشد نوشابه های انرژیزا معمولاً حاوی مقدار زیادی قند هستند که در صورت مصرف بیش از حد می توانند مشکلاتی ایجاد کنند. مقادیر بالای مصرف روزانه قند در دوران کودکی بدون توجه به وضعیت اقتصادی اجتماعی و سلامت روانشناختی کودک به خشونت در اواخر زندگی مرتبط است. به علاوه بسیاری از دانشمندان معتقدند که قند می تواند اعتیادآور باشد. اعتیاد به قند فقط یکی از انواع اعتیاد به مواد غذایی است که می تواند در بزرگسالی نیز ادامه یابد و همچنین می تواند یکی از عوامل اصلی چاقی و برخی از اختلالات دیگر باشد. پس دوستان گرامی، با توجه به تمامی مطالب گفته شده، لطفاً مصرف نوشابه های انرژیزا را محدود کنید. سپاس از اینکه کانال زندگی ایدئال را انتخاب کردید. فراموش نکنید که کانال را سابسکرایب کنید و با لایک و اشتراک ویدیوها از ما حمایت کنید. پیروز باشید و تندرست.